سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این کیک یزدی فوق‌العاده خوشمزه و خوشرنگ و خوش عطر رو ببینیم. یک کیک یزدی با طعم بهشتی که از خوردنش سیر نمیشی. اینم از بافت فوق‌العاده کیکمون، بدون نیاز به جوش شیرین و نمک میوه. بی‌نظیره. مواد لازم: آرد 2 پیمانه یا 250 گرم، روغن 2/3 پیمانه، ماست غلیظ و پرچرب یا شیر 2/3 پیمانه یا 150 گرم که من از ماست 7 استفاده می کنم، شکر 1 پیمانه یا 200 گرم، تخم مرغ 100 عدد، بیکینگ پودر 1 قاشق غذاخوری، وانیل 1/4 قاشق چایخوری که اگه از وانیل شکری استفاده میکنیم میتونیم وانیل بیشتری هم اضافه کنیم. عسل 1 قاشق غذاخوری که میتونیم به جای عسل از شربت بار هم استفاده کنیم. گلاب 1 قاشق غذاخوری و هل نصف قاشق چایخوری. دوستای عزیزم دقت کنید که مواد رو قبل شروع کار حدود نیم ساعت بذارین خارج یخچال بمونن تا به دمای محیط برسن. خب برای شروع داخل یک کاسه یا صافی آردو میریزم. بیکینگ پودر رو بهش اضافه میکنم و آرد و بیکینگ پودر رو خوب با هم مخلوط میکنم. خب حالا مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو 3 بار الک میکنم. ببینی الک کردن باعث میشه که آرد و بیکینگ پودرتون این شکلی گوله نمونه، همچنین باعث بوک شدن بافت کیک هم میشه. خب من آرد و بیکینگ پودرم رو 3 بار الک کردم. فعلا میذارمش کنار. حالا داخل یک کاسه 3 تا تخم مرغی که داشتیم رو میشکنیم. وانیل رو اضافه میکنم و با همزن حدود 1 دقیقه میزنم در حدی که تخم مرغم کمی کف کنه. فرم با دمای 210 درجه روشن کنین تا گرم شه. خب در همین حد کافیه. حالا شروع میکنم کم کم شکر رو بهش اضافه میکنم و با همزن میزنم. دوستای عزیزم ممنون میشم که برای کمک به پیشرفت کانالم برام کامنت بذارین و ویدیو رو لایکش کنین. خب من کل شکر رو بهش اضافه کردم. حالا با همزن حدود 6 دقیقه میزنم تا مخلوطم کرم رنگ و کشدار و حجیم شه. خب من تخم مرغ رو با شکر زدم به این حالت در اومد. ببین چه کشدار شده؟ حجمش هم بیشتر شده. حالا بهش هل رو اضافه میکنم. من چون عطر و طعم وانیل رو بیشتر میپسندم ترجیح میدم که از هل کمتری استفاده کنم. شما اگه دوست داشتی میتونی هل و گلاب بیشتری اضافه کنی. گلاب رو اضافه میکنم. عسلم اضافه میکنم. عسل یا شربت بار باعث میشه که کیکتون خوش رنگ تر شه. و روغنم اضافه میکنم. خب حالا حدود 1-2 دقیقه با همزن میذارم تا موادم خوب با هم مخلوط شن. بعد اینکه موادم با هم مخلوط کردم ماستم اضافه میکنم. و ماستم حدود 1 دقیقه مخلوطش میکنم با موادم.
خب من ماستم با موادم خوب مخلوطش کردم. از این مرحله به بعد همزه رو میذارم کنار و مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو طی 3 مرحله الک میکنم و به موادم اضافه میکنم. و در حدی مخلوط میکنم که آرد گوله گوله نمونه تو مایه کیکم. خب من آرد و با موادم خوب مخلوطش کردم و الان مایه کیکم آماده است. من میخوام برای پخت کیکم از این قالب استفاده کنم. شما از هر قالبی که دوست داشتین میتونین استفاده کنید. کپسولا رو میذارم داخل قالبم. نیازی به چرب کردنش هم نداریم. من مایه کیک رو ریختم توی قیف تا راحت تر بتونم کپسولا رو پر کنم. شما میتونین با قاشق هم این کار رو انجام بدید. بیشتر از 2/3 قالبم پر نکنید تا کیکتون حین پخت سرویس نشه و بهتر فرم بگیره. خب حالا کمی کنجد میریزم. و با یه چاقو یا قاشق چایخوری چرب روی کیکم به این شکل به علاوه میندازم تا حین پخت دقیقاً از وسط پف کنه و یه حالت ترکدار و گنبدی جذاب تری داشته باشه. خب حالا میذارم داخل فری که حدود 20 دقیقه با دمای 210 درجه گرم شده تا به مدت 8 دقیقه بپزه و پف کنه و بعد 8 دقیقه دما رو کمتر میکنم و میارم رو 175 درجه تا حدود 5 الی 10 دقیقه با دمای 175 درجه بپزه و مغزش خمیری نمونه. البته زمان پخت بستگی به فرتون داره. میتونید چک کنی. اگه نیاز به پخت بیشتری داشت بذارین بیشتر بپزه. فقط حواستون بهش باشه چون سریع میپزه و احتمال داره که بسوزه. و اگه جنس قالبتون نازکه میتونید بذارین طبقه بالای فر تا ته کیکتون سریع نسوزه. اگه فقط یه قالب دارین روی باقی مونده مایه کیکتون رو بپوشونین و بذارین تو دمای محیط بمونه و بعد پخت سری اول کیک ها از این مایه کیک استفاده کنین. برای خوش رنگ تر شدن روی کیکتون هم میتونین لحظه آخر چند ثانیه گریل بالا رو روشن کنین. خب اینم از کیکی هستی خوش رنگ و خوش عطرمون. ببینین خیلی عالی پف کرده و حالت گنبدی داره. اگه میخواین روی کیکتون ترک بخوره میتونین از جوش شیرین یا نمک میوه استفاده کنین. البته دمای فرم بی تاثیر نیست تو ترک خوردن کیکتون. اگه قدرت فرتون بالا باشه خیلی گنبدی تر و خوشگل تر از این در میاد کیکتون. اما خب همینم عالیه. من که عاشق این کیکم. میتونم بگم حتی خوشمزه تر و سالم تر از کیکی از یه قنادی است. ببینید چه به اندازه رنگ گرفته و پخته. من اگه حتی 1 دقیقه دیرتر برمی داشتمش احتمال داشت که بسوزه. پس خودتون نسبت به قدرت و شدت حرارت فرتون میتونید زمان پخت رو تغییر بدید. چون دمای هر فری متفاوته و این کیک نیاز به حرارت بالا داره. امیدوارم شما هم این کیک خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرید. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.